اون زمان گاهی شخصیت‌های رژیم می‌آمدن زندان قزل‌حصار سخنرانی می‌کردن. مثلا می‌خواستن زندانیای سیاسی رو ارشاد کنن. کسایی مثل بهزاد نبوی، سرحدی زاده، اکرمی وزیر آموزش پرورش یا نماینده‌های مجلس مثل شجونی و دوری نجف‌آبادی و غیره. اما بعد از مدتی خسته شدن و دیگه نیومدن. یه روز در بند باز شد و دو نفر وارد بند شدن. اول اونا رو نمی‌شناختیم. بعد معلوم شد حسین شریعت‌مداری و حسن شایان‌فر هستن. شریعت مداری بعداً نماینده خامنه‌ای تو کیهان شد. شایانفر هم همپالکی شریعت مداری بود که بعداً فهمیدیم بالاترین افتخارش لو دادن نزدیکترین افراد خانواده‌شه. این دوتا رفتن تو محلی که به عنوان نمازخونه یا اتاق تلویزیون ازش استفاده می‌شد، به ما گفتن بیاین بحث آزاد کنیم. می‌خواستن به ما ثابت کنن که راه اشتباهی رفتیم. هر بار شروع می‌کردن در این باره صحبت کنن، یکی از بچه‌ها حرفشون رو قطع می‌کرد و از مشکلات بند می‌گفت. شریعت مداری فهمید که کسی حاضر نیست در این رابطه باهاش بحث بکنه، گفت بیایید در مورد سازمان آزادی بخش فلسطین بحث کنیم. رئیس مصطفی بهش گفت ما با بازجو حرفی نداریم. مگه تو همونی نیستی که تو شعبه بازجویی کاب دستت میگیری؟ اگه خیلی دوست داری بحث آزاد کنی، بگو چرا این شرایط رو برای کسایی که حکم گرفتن درست کردی؟ شریعت مداری که تلاش میکرد خودش رو تیپ فرهنگی نشون بده، از کوره در رفت و شروع کرد بده بیرا گفتن. همهمه‌ای به پا شد. اون وسط یکی گفت اول جواب بده باند بهزاد نظامی با چه مجوزی این همه جنایت تو زندان کرده. یکی گفت این همه قبر و قفس که زیر هشت درست کردی یعنی چی؟ یک نفرم داد زد چرا کتابا، قرآنا و حتی روزنامه‌های باطله رو جمع کردی؟ شریعت مداری در مقابل سوالای بچه‌ها از کوره در رفت و گفت سازمان شما بدترین آفتیه که به جون جمهوری اسلامی افتاده. سران سازمان هر روز نظام به خاطر وجود شما زیر سوال می‌برن و ما رو متهم به نقض حقوق بشر می‌کنن. با شنیدن این حرف ولوله‌ای به پا شد. همه بلند شدیم که از سالن خارج بشیم. در حال بیرون رفتن یکی از بچه‌ها به شریعت مداری گفت تو یکی از حقوق بشر حرف نزن. یکی دیگه گفت اگه خیلی مدعی هستین که نقض حقوق بشر نمی‌کنید، به صلیب سرخ اجازه بدین از زندونا بازدید کنید. تو این فضا شریعت مداری و شایانفر صداشون دیگه در نمی‌اومد. بعد از خروج ما از سالن بلند شدن و رفتن و دیگه پیداشون نشد.